هیچ اسباب بازی فروشی نمیخواد اینو بدونی که تو فقط یه بار با پول 2 تا پیتزا میتونی برای بچت اینو بخری و دیگه تا موقع شوهر کردن و زن گرفتن نیازی به هیچ اسباب بازی دیگه‌ای نداره، چون خودش میتونه همش رو بسازه. لازم نیست هرس بخوری که چرا همش سرش تو گوشی وامونده است و اینو میخری و خانوادگی میشینین و با هم چیزای جدید میسازین و کلی لذت میبرین. بهترین هدیه برای تولد و مناسبت‌های مختلف و تشویق بچه‌هاست.